سلام چطورین؟ خوبین؟ نوروزتون مبارک. امروز اولین روز نوروزه، اولین روز عیده و من اومدم یه کمی تو طبیعت، یه کمی حالا طبیعت شهری دیگه، یه کمی بیام تو طبیعت نفس بکشم، سبزی ببینم، پرنده ببینم، گربه ببینم، یه کمی تو طبیعت یه چند دقیقه ریلکس کنم و بعد برم دوباره خونه. شما چطورین؟ خوبین؟ روز اول نوروز دارین چیکار میکنین؟ عید دیدنی رفتین؟ نرفتین؟ اصلا میرین؟ ما فردا میریم عید دیدنی. فردا قراره بریم خونه یه دوست ایرانیمون و اونجا دور هم جمع شیم و یه کمی خوشحالی کنیم، نوروز بازی کنیم و خیلی هیجان دارم برای فردا. شما چی؟ شما عید دیدنیاتون شروع کردین؟ دارین میرین؟ چه خبر؟ از خودتون برام بگین. ببین هوا اینجا یخه. دو تا پلیور رو هم میپوشیم و اینه وضعیت. هنوز سرده. من تازه یه کاپشن دیگه هم دارم. ما ایران که بودیم روزای اول عید و ما همیشه میرفتیم خونه خالم. تولد شوهر خالم بود و ما خونه خالم همه فامیل دور هم جمع میشدیم و الان 9 ساله که من اونجا نیستم. خیلی دلم برای اون روزا تنگ شده. آره واقعا دلم تنگ شده. سال اول هیجان انگیز بود که خونه نباشی و مثلا چه میدونم و دوست پسر توی کشور دیگه توی شهر دیگه نوروز بازی کنی، ولی الان دیگه دلتنگم. الان دیگه دلم میخواد مثلا امروز خونه خالم میبودم. اشکال نداره دیگه. حیات. ترکا میگن حیات، اشته حیات. زندگیه دیگه. چه میشه کرد؟ من الان 9 ساله که دیگه نوروزا خونمون نیستم. حالا 2 تای اولش که ایرانم بودیم، من و وحید در سفر بودیم و مثلا نوروز رو توی شهر دیگه خارج از ایران، خارج از بندر بودیم و من خونه خودمون نبودم، ولی دیگه بعد از اونم که مهاجرت کردیم و اینجا نوروزا رو تنها بودیم. باز حالا 3-4 تا نوروز و فکر کنم 4 تاشو حدوداً کنار دوستا و مثلا خانواده‌مون بودیم، ولی باز خونه خودمون، باز تو استانبول، تو ایران نبودیم. تو ایران آره دیگه بعد از مهاجرت کل نوروزامون اینجا بودیم. دلم برای اون حال و هوای نوروزایی که تو بندر داشتیم، خونه داشتیم، خونه خالم میرفتیم، دور هم جمع میشدیم، یه کوچولو تنگ شده. و حتی دلم برای اون نوروزایی که تو تجریش میرفتیم، اون 2-3 سالی که حالا تهران بودیم، مثلا با وحید میرفتیم از تجریش خرید میکردیم، خریدای عید، خریدای سفره 7 سین، دلم برای اون لحظه ها هم خیلی تنگ شده. یعنی با اینکه اونم بندر نبود و خونه نبود، ولی حتی اونم خیلی هیجان انگیز بود. اینجا گربه ها دارن پرنده شکار میکنن. آره هی دارن بازی میکنن و قصد شکار دارن، ولی پرنده ها زرنگن، با گربه ها میجنگن. من 30 روز دیگه تولدمه. آره 30 روز دیگه تولدمه و یا اینجوری شدم که بنفشه پروردین شد، داری 34 ساله میشی. خیلی عجیبه. کی آخه من 34 سالم شد؟ یعنی هی نگاه میکنم میبینم چرا اینجوری داره میگذره، چرا زود داره میگذره. اوکی اما مثلا این مدلی اینجوری نیستم بگم که سنم میره بالا ناراحت میشم و اینا. ناراحت از بابت اینکه مثلا جسم تحلیل میره خب میشم، مثلا زانو درد میگیرم، کمر درد میگیرم، اینجور چیزا که سخت میشه از نظر جسمی که خب دوست ندارم. اینجوری هیچکی دوست نداره که ناتوانی کم توانتر بشه جسمش. اونو آره ناراحت اون میشم، ولی مثلا اینکه حالا 34 سالته خیلی هم چیز مهمی نیست. ولی اینکه چرا انقدر زود میگذره و چرا انقدر کم ما تجربه میکنیم انگار نفهمیدم. مثلا نمیفهمم چجوری 34 ساله شدم. فکر میکردم بعد الان 20 سالم باشه. انگار که قد 34 سال زندگی نکردم. آره قد 20 سال مثلا زندگی کردم. 24 سال، حتی 24 هم نه 20 مثلا. تجربه زندگی زیستم انگار کم بوده، راضیم نمیکنه. آره اینجوری 34 سالگی. یادم یه روز 25 ساله بودم و من توی شرکت نشسته بودم با دوستم سارا نشسته بودیم داشتیم با هم حرف میزدیم. درست میگم 27 سالم بود من، ببخشید 27 سالم بود و بعد سارا داشت به من میگفتش که سارا 33 ساله بود و داشت میگفت بنفشه میدونی 33 سالگی شبیه چیه؟ گفتم شبیه چیه؟ گفت 33 سالگی شبیه
ساعت 3 ظهر سه‌شنبه است. من اینجوری بودم که منظورت چیه؟ گفت که برای هر کاری هم دیره هم زوده. آره نمیدونم، یه چیزی تو این مایه ها که انگار که پیر داریم میشیم، ناامیدی. و من همون موقع باش دعوا کردم، گفتم یعنی چی؟ این حرفا چی میزنی؟ میدونستم روزای منم میرسه، یعنی امیدوار بودم که برسه. و گفتم که نه اصلا اینجوری نیست، آدم مثلا سن 33 سالگی خیلی هم باحاله و خیلی هم کوله و خیلی تازه اول جوونیه واسه مثلا زندگی کردن، هیچ وقت دیر نیست و اینا. حالا رفتم رو منبر یکم به سارا این حرفا زدم، هنوزم همونجوری میرم رو منبر میگم هیچ وقت دیر نیست برای هیچی، واقعا دیر نیست. اگه که شرایط تو زندگی بهت اجازه بده، اگه خودت بخوای، یعنی هیچی دیر نیست. کلا من این مدل آدمای انگیزه بالا و اینا هستم که در همه چی خیلی خوشفازم، سعی میکنم خوشفاز باشم چون راه دیگه نداریم. این مدلیم. اما آره نفهمیدم چجوری 34 ساله شدم، اینجوری برات بگم اصلا واقعا نفهمیدم چطور 34 ساله شدم. 1 ماه دیگه 34 ساله میشم. اصلا نمیدونم پلنم بر آینده چیه، اصلا پلنی ندارم. خیلی عجیبه. مثلا یادم 13 سالم که بود فکر میکردم من تو 27 سالگی پلنه که ریختم زدم، میلیونر شدم، همه کارام کردم و همه رویاهام رسیدم. بعد تو 27 سالگی اصلا نمیدونستم، تازه مهاجرت کردم و الان تو 34 سالگی اینجوریم که هنوزم نمیدونم چی. آره نمیدونم، واقعا نمیدونم زندگی چیه بر ما میاره و چی کار میکنه، من نمیدونم. شما چند سالته؟ 34 سالت شده و بیا برای من بنویس که چجوریه تجربه این که سن آدم میره بالا برای شما چه شکلیه. اون میگم اون قسمت بدنی و فیزیکیش که ناتوانتر میشه، کم توانتر میشه، اون واقعا ناخوشاینده. حالا خیلی هم که یه کمی مثلا اراده بالایی دارن تو این سنا، بیشتر ورزش میکنن، بیشتر به لایف استایل سالم میپردازن و اون براشون خیلی هم باحال میشه، خیلی هم بهتر مثلا میشن تا از دهه 20 سالگیشون. ولی من هنوز این کارو نکردم، کاش که بکنم. من خیلی وقته که دیگه دست از این کارا برداشتم و مثلا با جریان زندگی سعی میکنم برم جلو. خیلی کار خاصی نمیکنم واقعا. نمیدونم بکنم، نمیدونم بابا ولم کن. حالا این 30 روز باقی مونده رو داشتم فکر میکردم که ثبت کنم برای خودم، ثبت کنم و این قسمتاش هم اینجا بذارم. حالا 15 روز اول رو میذارم، 15 روز دوم به خودم این آوانس رو میدم که بعداً تصمیم بگیرم براش، ولی 15 روز اول رو میذارم و بقیه‌اش هم شخصی مثلا ثبت میکنم. نهایت اگه نخواستم اینجا ادامه بدم، شخصی برای خودم ثبتش میکنم که ببینم بعدها اگه عمری بود ببینم که 1 ماه به 34 سالگی چجوری داشته سپری می شده. یه تیکه های کوچیکی از روزمره رو میام اینجا میذارم. آره دوست دارم اینو، این ایده ها رو دوست دارم. کلا ثبت کردن که من همه زندگیمو ثبت میکنم دیگه، هر چی هست و نیست و موبایل عزیز میدونه، اما هر چی البته نه، یه قسمت هایشو. اما داشتم فکر می‌کردم اینم باحاله که این 30 روز تا 34 سالگی. میگم فقط من نفهمیدم چجوری اینجوری شد یا شما هم نمیفهمین؟ یعنی این آیا برای شما هم اینطوری بوده که نفهمیدین چطوری به این سنی که الان رسیدین یا نه فهمیدین و زندگی زیسته خوبی داشتین؟ هوا خیلی سرده. فردا میخوام برم مهمونی. احساس میکنم فردا قراره برقصم. اصلا احساس نمیخواد، درخواست میدم که اونجا ما برقصیم. آره دلم آهنگای نوروزی و رقص میخواد. خونه این دوستامون که میریم
خیلی وقتا پیش میاد که برقصیم و اصلا بدنم انگار اونجا دیگه هیششه، مثلا خوشحالی میکنه. فقط میدونم دلتنگ ایپک میشم، خیلی دلتنگش میشم. یه روز کامل پیشش نباشم دلم خیلی میگیره. دیگه خیلی سرد شده، باید بپوشم. من برم خونه ببینم برای فردا چی بپوشم. داشت به سرم میزد حالا که میخوام برم مهمونی یه لاک ژلیش کنم و یه رنگ مو کنم. ما دیگه خیلی وقته این سالایی که مثلا مهاجرت کردیم برای نوروز از این کارهای نوسازی و اینا نمی کنیم. مثلا یادم رفته بود، میدونی؟ آره. البته دوست دارم که ریلکس باشم و حالا مثلا برای خودم اجباری در نظر نگیرم که بخوام حالا حتما چی میگیم؟ عید بازی در بیاریم. منظورم از نظر ظاهریه. ولی برم خونه ببینم آیا حوصله‌ام میشه که این سری حالا حداقل یا یه موهامو یه رنگ کوچولویی بهش بزنم یا این که یه لاکی بزنم دیگه. فردا دارم میام مهمونی، بابا مهمونی نوروز. بریم بنفشه. اومدیم یه چند دقیقه‌ای هم توی حیاط کیفمونو کردیم. چی باحاله.